به نام خدا سلام عرض میکنم. بخش مین بورد رو میخوایم بررسی کنیم، قسمت نهم مانیتور دوستان. مین بورد در 3 بخش میشه تشریحش کرد: بخش بکلایت، بخش سیگنال و بخش تغذیه روی مین بورد. من دو نمونه مین رو میز میبینید. مین بورد LG LCD دوستان. در این بخش اینورتر رو میبینید، بکلایت، و در این قسمت تغذیهش و بخش سیگنال که شامل IC مرکزی و کریستال. من رو تشریح میکنم. روی ایکس ویژن این بخش بکلایت LED، قسمت وسط بخش سیگنالشه و این قسمت هم بخش تغذیهش. نوع سامسونگ که همیشه بخش بکلایتشه LED، در وسط بخش سیگناله و قسمت هم بخش تغذیهش. در کل میشه تو 3 بخش اینا رو بررسی کرد. البته اون مانیتورهایی که بورد تغذیهشون جدایه، قسمت بکلایتش داخل بورد تغذیه است. قسمت بکلایت رو قبلا کاملا تشریح کردیم. میمونه 2 بخش از مین بورد: بخش پاورش و بخش سیگنالش. بخش پاور مین بورد ها شامل چند تا آیسی رگولاتور دوستان، اکثرا آیسی LDO هست. اکثر مانیتورهایی که با آداپتور کار میکنن، 2 نمونهش اینجا داریم، 3 نمونهش اینجا هست رو میز. اینها تو ورودی، حالا بسیاری که 12 ولت، 14 ولت یا 19 ولت، یه آیسی PWM 5 ولت دارن که اگه اونو بخوایم بشناسید، یه دونه سیمپیچ سلف القاگر کنارش هست. یه PWM 5 ولت مبدل DC 12 به 5 ولت. در اینجا هم میتونید ببینید. البته آیسی زیر این قالب فلزیه ولی سلفش مشخص. 14 ولت ورودی تبدیل میشه به 5 ولت ابتداء در نوع آداپتوری. در اینجا هم همینطور. ورودی اینم سلفش. البته این آیسیشو برداشتن، آیسیشو مدل نیستش. این PWM 5 ولت. در نوع مانیتورهایی که بورد تغذیه دارن، 5 ولت خود بورد تغذیه تامین میشه، دیگه PWM 5 ولت اون نداره. زیر مجموعه ولتاژهایی که برای قسمت سیگنال لازمه از این 5 ولت در اینجا تهیه میشه. مثلا برفرض در این سامسونگ آیسی رگولاتور خطی LDO 3 داریم که 33 ولت تهیه میکنه و 1.8 ولت. یا در اینجا هم به این شکل ببینید، این آیسی رگولاتور بعدی است، 33 و 1.8 ولت تهیه میکنه. اینا از 5 ولت ولتاژشون میگیرن. اینا رو من خدمتتون از نزدیک نشون میدم، دیتا شیت رو خدمتتون نشون میدم. ولتاژ گیری خواهیم کرد، اومچه خواهیم کرد، نحوه ایبیابیش و کارکرد با اونها رو هم خدمتتون عملاً به شکل تئوری توضیح خواهم داد. در اینجا هم همینطور دوستان. 5 ولت که در اینجا تهیه شده، 33 تهیه میشه ازش و در البته این 1.8 مش داخل خود آیسی تهیه میشه. از اونجایی که 80% ایرادهای مانیتورها از بخش تغذیه است، از بخش پاوره، پس بررسیش و تجزیه تحلیل مدار تغذیهش خیلی مهمه دوستان. ابتداً قسمت تغذیهش رو بررسی میکنیم، بعد قسمت سیگنالش. قسمت سیگنال مین هم همونطور که میبینید روی بورد میبینید، دقیقا همونطور که میبینید ما بخش سیگنال هم توضیح خواهیم داد. آیسی مرکزی، کریستال، آیسی فلش روم یا آیسی بایوسش، جک های ورودی و خروجی. ورودی VGA و در اینجا ورودی DVI یا حذف کردن. خروجی LVDS. در اینجا میبینید ورودی DVI داریم. این ورودی دیجیتاله، ورودی آنالوگی VGA. این هم خروجیشه. در اینجا همینطور ورودی VGA هست و خروجی هاش هم خب بعضیاشون به سطح کابل فلته، برخی هم کابل سیمی است که میره به پنل. و در خود قسمت سیگنال ما ورودی ها و خروجی ها رو بررسی خواهیم کرد، کریستال رو، آیسی بایوس رو و آیسی مرکزی رو. آیسی مرکزی هم که خب
در خود تشریحش قسمت داخلیش رو خدمتتون توضیح خواهیم داد که چه قسمت شامل چه قسمتی است. به بخش سیگنال یه بورد کوچیکی هم وصل میشه که به اصطلاح اون در جلوی مانیتور تنظیماتی که قرار است انجام بشه و دکمه خاموش روشن شامل است که میکروسویچ های متفاوتی داره. در این نوع میکروسویچ ها رو میبینید، در نوع LG همچنین میبینید که روی این بورد LED پاور هست، کلید پاور و چندین سویچ دیگه که برای تنظیمات نور و رنگ و رزولوشن درشون تعبیه شده. در این نوع سامسونگ به اصطلاح لمسی هست دوستان، کیپده، میکروسویچ نداره، لمسی هست و به اینجا وصل میشه سوکتش. میخوام به این قسمت وصل میشه، اینم که مربوط به بکلایت. بخش پاور مین بورد ایکس ویژن رو میخوام خدمتتون نشون میدم. این بوردی که میبینید ورودی آداپتور 12 ولت وارد میشه، وارد این مبدل دیسی 12 به 5 میشه و روی این القای سیمپل القاگر 5 ولتمون تهیه میشه. این ولتاژ اولویز است دوستان، یعنی انیبلش با وصل آداپتور انیبل سرخوده و 5 ولت تهیه میشه. احتیاج به عمل پاور کردن نداره. 5 ولت به رگولاتورهای 33 دهم وارد میشه، در اینجا 33 تهیه میشه و در این رگولاتور 1.5 ولت تهیه میشه. ولتاژها رو خدمتتون نشون میدم. نحوه ولتچک این آی سی های رگولاتور و بعد از اون با مالتی متر آنالوگ نحوه اوم چک رو خدمتتون نشون خواهم داد. ولتاژ رو وصل میکنم، LED روشنه،